همه بانگ مسلمانان است. کی بود؟ امریکا، اسرائیل، همه با هم اکبر اسرائیل. هرچند که انتخابمون آقای روحانی نبود ولی ایشون رئیس جمهور منتخب ما هستن و ما از ایشون حمایت میکنیم، پشتیبان نظاممون، پشتیبان دولتمون هستیم و اصلا اجازه کوچکترین سوء استفاده ای رو به بیگانگان و آمریکاییان و دشمنان اسلام و نظام نخواهیم داد. همه میگن فریاد روح الله هست. این آخرین شعار شیرین رجب منتظر رخصت جنگه. ما اومدیم بگیم که تمام ملت ایران یک صدا هستن و تمام اون صدا رو خرج نابود کردن آمریکا میکنن. لازم بشه به میدون هم میایم.